در این ویدیو می‌خواهیم در مورد حسن صباح خداوندگار علموت صحبت کنیم. کسی که تونست با تقویت تعدادی از قلعه‌های مناطق مختلف ایران به خصوص قلعه علموت در نزدیکی قزوین پایگاه غیر قابل نفوذ ایجاد کنه که هیچ لشکری توان تسخیر اون رو نداشته باشه. حدود 900 سال قبل یعنی در اوایل قرن 11 میلادی زبان و فرهنگ ایرانی به خاطر هجوم ترکان سلجوقی از یک طرف و تسلط اعراب از طرف دیگه در حال نابودی بود. تا اینکه شخصی به نام حسن صباح برای احیای فرهنگ و زبان ایرانی قیام میکنه و با آموزش و تربیت پیروان خودش در مذهب اسماعیلیه تبدیل به قدرتی افسانه‌ای میشه. بعد از حمله ترکان سلجوقی به فلات ایران و غلبه بر آل بویه و لشکرکشی که توسط آل ارسلان و ملکشاه سلجوقی انجام گرفت، باعث تشکیل امپراتوری سلجوقیان از شرق تا غرب فلات ایران شد. قدرت گرفتن سلجوقیان در فلات ایران و سرزمین‌های اسلامی باعث تقویت دوباره خلافت عباسی در بغداد شد. از طرف دیگه فاطمیون مصر در شمال آفریقا و بخش‌های غربی سرزمین‌های اسلامی با ترویج مذهب اسماعیلیه بیشترین نفوذ رو پیدا کردند. تقابل این دو قدرت جهان اسلام باعث جنگ‌های زیادی بین مسلمانان شد. از طرف دیگه در اروپا صلیبیون در حال قدرت گرفتن بودند و جنگ‌های صلیبی در حال شکل‌گیری بود. قبل از دیدن ادامه ویدیو لطفاً برای حمایت از ما و کمک به بیشتر دیده شدن کانال ما را سابسکرایب و بعد از لایک کردن این ویدیو رو برای دیگران ارسال کنید. در مناطق مختلف سرزمین‌های فلات ایران قیام‌های مختلفی بر علیه ظلم و ستم خلیفه عباسی و ترکان سلجوقی شکل گرفته بود که بعد از مدتی سرکوب می‌شدند. در سال 1050 میلادی حدود 900 سال پیش در شهر قم فرزندی به دنیا میاد که بعدها به عنوان رهبر مذهبی اسماعیلیه در سرزمین‌های تحت حاکمیت سلجوقیان معادلات قدرت رو تغییر میده. حسن صباح در دوران کودکی خودش تعلیمات مذهب شیعه 12 امامی رو در شهر ری یاد میگیره و بعد از آشنایی با مذهب اسماعیلیه مورد توجه رهبران اسماعیلیه در عراق عجم قرار میگیره. حسن صباح برای تحصیل و تبلیغ مذهب اسماعیلیه به اصفهان سفر میکنه و از اونجا در سن 30 سالگی به پیشنهاد رهبر اسماعیلیه عراق عجم برای ادامه تحصیل به مصر سفر میکنه. حسن صباح در مصر با یادگیری علوم مختلف از جمله ریاضی، فلسفه، هندسه، نجوم و سیاست تحصیلات خودش رو کامل میکنه و با یادگیری علوم نظامی تبدیل به یک دانشمند جنگجو میشه و از نحوه خلافت فاطمیون مصر اطلاعات خوبی به دست میاره. اون دائما مشغول نوشتن کتاب و مطالعه بود، طوری که کتاب فصول اربعه و همینطور که مقدمه کتاب سیدنا از نوشته‌های حسن صباح است. همچنین نقل شد که حسن صباح به زبان لاتین و یونانی تسلط کامل داشته. حسن صباح بعد از برگشتن از مصر در فلات ایران به تبلیغ و ترویج اندیشه‌های آزادیخواهانه ایرانی و اصول مذهب اسماعیلیه می‌پردازه و به نقاط مختلفی از جمله گرگان، ساری و دماوند سفر میکنه و پیروان زیادی رو دور خودش جمع میکنه. حسن صباح با روش حکومتداری و سیاست ضد شیعه ترکان سلجوقی و به خصوص خواجه نظام الملک مخالف بود. معتقد بود ترکان سلجوقی با تصاحب زمینها و غارت روستاها و مخالفت با مذهب شیعه به مردم ایران ظلم میکنند. به همین خاطر ترکان سلجوقی رو با عنوان ترک جاهل یا جنیان خطاب میکرد. حسن صباح تصمیم گرفت برای مقابله با ترکان سلجوقی و خلیفه عباسی در سواحل دریای مازندران به خصوص منطقه کوهستانی دیلم مستقر بشه، چرا که این منطقه از دوران قدیم پناهگاهی برای مخالفان حکومت‌های مرکزی بوده و از مراکز قدرت سلجوقیان در مرکز و مغرب ایران فاصله زیادی داشت. علموت بالای کوهستانی بلند و صعب العبور قرار داره که قله اون به حدی بزرگ هست که میشه بر روی اون ساختمان‌های زیادی ساخت. از همه مهمتر ساکنان منطقه علموت جنگجویان ماهری بودند. حسن صباح تعدادی از یاران نزدیک خودش رو به منطقه علموت میفرسته
تا اهالی علموت رو به مذهب اسماعیلیه دعوت کنند. همچنین دستور میده اسماعیلیان زیادی از مناطق مختلف ایران در علموت ساکن بشن. علموت در اون زمان در دست شخصی به نام مهدی علوی قرار داشت. بعد از مدتی حسن صبا به سمت قزوین حرکت میکنه و مخفیانه وارد قلعه میشه و تا مدتی هویت خودش رو آشکار نمیکنه و به عنوان معلمی به نام دهخدا به بچه‌های محافظان قلعه درس میده. به همین خاطر تعداد زیادی از محافظان قلعه علموت به مذهب اسماعیلیه میپیوندند و پیروان حسن صبا در داخل و خارج قلعه علموت زیاد میشن. مدتی بعد مهدی علوی با توافقی که با حسن صبا میکنه از رهبری قلعه علموت کناره‌گیری میکنه و قلعه رو در ازای 3000 دینار به حسن صبا واگذار میکنه و اسماعیلیون به راحتی میتونن قلعه رو تصرف کنن و به دست خودشون بگیرن. حسن صبا با به دست گرفتن قلعه علموت حکومت اسماعیلیه علموت رو بنا کرد و به ترویج افکار آزادیخواهانه ایرانی و اسماعیلیه پرداخت و بدین ترتیب قیام مسلحانه ضد سلجوقیان و خلیفه عباسی رو شروع کرد. اون تونست قلعه علموت رو گسترش بده و مستحکم کنه. همچنین انبارهای بسیار بزرگی رو برای ذخیره مواد غذایی در دل کوه حفر کرد تا از این طریق مقدار زیادی مواد غذایی رو بدون اینکه خراب بشه در اونجا نگهداری کنه. از طرف دیگه سیستم آبیاری برای مزارع اطراف علموت رو با روشی جدید ایجاد میکنه. این اقدامات باعث شد قلعه علموت توان مقاومت در برابر محاصره‌های طولانی مدت رو داشته باشه و تسخیرناپذیر بشه. حسن صبا تونست در مدت کمتر از 10 سال پیروان زیادی رو از شهرهای کرمان، یزد، خوزستان، دامغان، گرگان، خراسان، ساری، دماوند و قزوین پیرو خودش و مذهب اسماعیلیه کنه و در مناطق مختلف قلعه‌های غیرقابل نفوذی رو ایجاد بکنه. حسن صبا برای اینکه بتونه بر لشکریان سلجوقی و حاکمان مناطق مختلف پیروز بشه، گروهی از پیروان خودش رو آموزش داد تا با کشتن رهبران دینی و نظامی از لشکرکشی‌های سلجوقیان جلوگیری کنه و یا در برابر اونها پیروز بشه. این افراد از عوامل مهمی در رسیدن به اهداف حسن صبا و اسماعیلیه برای جلوگیری از ظلم و ستم ترکان سلجوقی بر مردم ایران بودند. اونها برای پیروزی نهضت اسماعیلیه و حمایت از فقرا و مظلومان هر کاری می‌کردند و در قتل حاکمان سلجوقی و مخالفان از روش‌های مختلفی استفاده می‌کردند. به همین خاطر به اونها فداییان هم گفته می‌شد. فداییان جنگجویانی ماهر و بی‌رقیب بودند، طوری که تعداد کمی از اونها قادر بودند در برابر تعداد زیادی از نیروهای نظامی بجنگند. این گروه به خاطر افزایش توان جنگی خودشون حشیش مصرف می‌کردند و در بعضی از مناطق سوریه به حشاشیه و در سرزمین‌های ایران به مردان باطن معروف بودند. یکی از مهمترین اقدامات گروه فداییان زمانی بود که سپاه بزرگ سلجوقی خودش رو برای سرکوب مردم قهستان در خراسان آماده می‌کرد. اما با کشتن ملکشاه سلجوقی، قدرتمندترین پادشاه سلجوقی، توسط فداییان، حمله به قهستان متوقف میشه. حسن صبا هیچ وقت دست به حمله گسترده‌ای نزد، اما در زمانهای مختلف ضد حمله‌هایی رو در مقابل سلجوقیان انجام داد که باعث تضعیف سپاه سلجوقی میشد و خیلی وقتا در این جنگ‌ها پیروز میشدند. در برخی از کتاب‌های تاریخی قتل خواجه نظام الملک که وزیر دربار سلجوقی بود رو به حسن صبا و فداییان اسماعیلیه ربط دادن که قابل تأمل و تفکر هستش. بر اساس کتاب خداوند علموت ترجمه ذبیح الله منصوری، حسن صبا تونست یک بیمارستان برای درمان بیماران راه اندازی کنه و با استفاده از گیاهان دارویی که در منطقه علموت پرورش میدادن بیماری‌های زیادی رو درمان کنه. به همین خاطر مردم زیادی از مناطق مختلف ایران، افغانستان و سوریه برای درمان به علموت می‌رفتند. همچنین گفته شده که به دلیل وجود گیاهان دارویی متعدد در منطقه علموت تجارت گسترده‌ای در زمینه فروش داروهای گیاهی داشته. یکی از اقدامات مهم حسن صبا برای ترویج علم و دانش به زبان فارسی تأسیس کتابخانه بزرگی در علموت بود که شامل کتاب‌های در زمینه علوم مختلف به زبان فارسی بود. حسن صبا زبان فارسی رو زبان مقدس مذهب اسماعیلی نزاری اعلام کرد. این تصمیم باعث شد که برای چندین قرن تمامی متون اسماعیلی نزاری
در ایران، افغانستان، سوریه و حتی آسیای مرکزی به فارسی نوشته بشه و علاوه بر به چالش کشیدن مشروعیت زبان دستگاه خلافت که عربی بود، فرصت مناسبی برای بیان احساسات ملی ایرانی به وجود بیاره. حسن صباح در اجرای احکام دین و مذهب اسماعیلی بسیار جدی و بیرحم بود، طوری که 2 پسر خودش رو به جرم تخلف از احکام دین میکشه. یکی را به جرم نوشیدن شراب و دیگری رو به جرم دخالت در قتل یکی از رهبران اسماعیلی میکشه که بعدها مشخص میشه نقشی در اون ماجرا نداشته. حسن صباح قبل از مرگ یکی از شاگردان خودش رو به عنوان جانشین خودش معرفی میکنه و در 26 ربیع الثانی سال 518 هجری قمری برابر با 12 ژوئن 1124 میلادی در حالی در علموت از دنیا رفت که لرزه بر اندام قدرتمندترین رهبران جهان انداخت. مقبره حسن صباح تا سال 654 هجری قمری یعنی 1256 میلادی حدود 140 سال پابرجا بود و جزء زیارتگاه‌های اسماعیلیان نظاری محسوب می‌شد. اما بعدها با حمله مغول‌ها اونجا رو ویران میکنن و اثری ازش باقی دیگه نمیمونه.